معلوم چی بود. بندرعباس بلوار معلم. بچه ها همین الان تو بندرعباس معلوم چی بود. قهوه دود موشک دود. الان اومد گزارش گرفت که به خاطر انفجار لوله گاز ماشین یه خیابون دوتایی یعنی 27 متر. عجیبی غریب با این ساختمونه رو زدن. بندرعباس بلوار معلم. معلوم چی بود. الان اومد گزارش گرفت که به خاطر انفجار لوله گاز ماشین یه خیابون دوتایی یعنی 27 متر.